عربستان داره روی قله کوه مدرن‌ترین و مجلل‌ترین استادیوم دنیا رو میسازه که میزبان جام ملت‌های آسیای 2027 و جام جهانی 2034 باشه. شاهزاده عربستان محمد بن سلمان قصد داره اسم خودش رو روی این ورزشگاه بذاره و این استادیوم چند منظوره یکی از برجسته‌ترین استادیوم‌های جهان خواهد بود. استادیوم محمد بن سلمان در شهر قدیگه در فاصله 40 دقیقه‌ای از شهر ریاض روی قله کوه تعویق به ارتفاع 200 متری ساخته میشه. از فناوری‌های پیشرفته که توی این استادیوم طراحی شده اینه که مجهز به کنترل آب و هواست و با ایجاد یک دریاچه مصنوعی در زیر استادیوم امکان برگزاری مسابقات در طول سال بدون مصرف انرژی رو میده. آب دریاچه از بارش باران در طی سال و باران مصنوعی تامین میشه. آب دریاچه به منطقه و اطراف پمپاژ میشه که دیوارهایی از یخ به وجود میاد و هوای خنک برای استادیوم ایجاد میشه. برای این استادیوم منحصر به فرد دیوار، کف و سقف تاشو و جمشید طراحی شده که در عرض چند ساعت کل طبقه میتونه برای برگزاری انواع رویدادهای و مسابقات ورزشی و حتی کنسرت‌ها هم آماده